گربه‌ای به نام شکر که از پنجره طبقه 19 یه آپارتمان تعادلش رو از دست داد و افتاد پایین، اما هیچ آسیبی ندید. گربه‌ها موجوداتی فرازمینی با 9 تا جون که ذهن شما رو میخونن. میدونستین گربه‌تون مثل یه جاسوس پیشرفته، یه دکتر حرفه‌ای و یه روانشناس ماهر در یه بدن پشمالو جا شده؟ این موجودات مرموز که 15 میلیون سال پیش از ما روی زمین حکومت میکردن، حالا با نفوذ به خونه هامون مغز ما رو هک کردن. رادارهای شنوایی که صدای باز شدن قوطی غذا رو از 300 متری تشخیص میدن. بینی‌های فوق حساس که بیماری‌ها رو قبل از پزشکا بو میکشن. وقتی گربه‌تون آروم پلک میزنه، در واقع داره به زبان خودش میگه دوست دارم. خورخور کردنشون در فرکانس 26 هرتز استخونای شما رو ترمیم میکنه. اگه فکر میکنید گربه‌تون فقط یه حیوان خونگیه، سخت در اشتباهید. اونا فرمانده های مخفی خونه شمان که برنامه روزانه‌تون رو زیر نظر دارن، ضعف‌های عاطفی شما رو ثبت میکنن و هر شب وقتی میخوابید گزارش فعالیت هاتون رو برای مقر اصلی گربه ها ارسال میکنن. آماده اید وارد دنیای اسرارآمیز این موجودات فوق هوشمند بشید؟ پس کمربندها رو محکم ببندید، چون قرار حقایقی رو کشف کنید که نگاهتون به گربه ها رو برای همیشه تغییر خواهد داد. گربه ها میدونن صاحبشون کجاست. گربه ها مثل GPS زندن، نقشه ذهنی شما رو دارن. گربه ها یه قدرت فوق العاده دارن که حتی سگ ها رو پشت سر میذارن. سیستم ردیابی صاحبشون. هر گوش گربه 32 ماهیچه داره، در مقایسه انسان فقط 6 تا، که مثل دیش ماهواره میتونه 270 درجه بچرخه و کوچکترین صداها رو از چند متری تشخیص بده. حتی اگه تو اتاق دیگه با صدای آروم موقع صحبت با موبایلت بخندی، گربت میفهمه. گربه ها تا 64 کیلوهرتز رو میشنون، انسان 20 کیلوهرتز، سگ 45 کیلوهرتز، یعنی صدای سوسک زیر فرش یا شارژ موبایل رو هم میشنون. تحقیقات دانشگاه توکیو نشون داده گربه ها با ترکیب صدا و زمان تأخیر اون مثل اکو محل دقیق شما رو تو خونه مشخص میکنن. مثلا اگه تو آشپزخونه بشکن بزنی، گربه بر اساس سرعت رسیدن صدا به هر گوش فاصلت اون رو محاسبه میکنه. گربه های وحشی این قابلیت رو برای شکار موش تو تاریکی تکامل دادن. حالا ازش استفاده میکنن تا بدونن بشقاب غذا کی میاد. آزمایشی در دانشگاه کیوتو ثابت کرده که گربه ها حتی وقتی صاحبشون پشت دیوار راه میره، چشماشون رو دقیقاً به مسیر حرکتشون میچرخونن. یعنی دارن تو ذهنشون موقعیت شما رو ترسیم میکنن. پس اگه فکر میکنی گربت بی محبته، در واقع همیشه داره تو رو مثل یه هدف زیر نظر میگیره. خیلی ها فکر میکنن گربه ها به اندازه سگ ها به صاحبشون اهمیت نمیدن، اما راستش گربه ها کمتر نگران گم کردن شما هستن، چون همیشه میدونن کجا هستین. گربه ها مثل دستگاه دروغسنج احساساتتون رو میخونن. گربه ها این قابلیت رو دارن که حالتون رو بهتر از بعضی آدم‌ها تشخیص بدن. اینجوری کار میکنه که گربه ها میتونن تغییرات میکروسکوپی در چهرهتون رو بخونن. تحقیقات نشون داده وقتی اخم میکنید مردمک چشم گربه‌تون گشاد میشه. علامت استرس اونهاست. اگه لبخند بزنید 78% گربه ها بلافاصله صدا در میارن و شروع میکنن به پر کردن. موقع ناراحتی بوی بدن شما عوض میشه. گربه ها با پیاز بویایی 40 برابر قوی تر از انسان اینو تشخیص میدن. استرس باعث ترشح هورمون کورتیزول میشه که گربه ها میتونن اونو از عرق شما بو بکشن. بعضی گربه ها وقتی صاحبشون گریه میکنه خودشون رو بهش میچسبونن. اینو تحقیق دانشگاه لینکلن نشون داده. تحقیق دانشگاه اوکلند در سال 2020 نشون داد که 64.7% گربه ها در مواجهه با صاحبان افسرده رفتارهای آرامش بخش نشون میدن. مالیدن خودشون به شخص یا پرسه زدن نزدیک فرد. بعضی گربه ها صورتتون رو لیس میزنن. این کارشون مثل اثر اندروفین روی پوست عمل میکنه.
اگه افسرده باشید ممکنه گربتون بیشتر از حد معمول تو تخت خواب بمونه کنار شما. تو یه آزمایش به گربه ها فیلم هایی از چهره های شاد و عصبانی نشون دادن. گربه ها با دمشون به چهره های عصبانی واکنش نشون دادن. یعنی واقعا میتونن احساسات رو از تصاویر هم تشخیص بدن. گربه ها استاد مهندسی اجتماعی هستن، ذهنتون رو کنترل میکنن. دانشمندا کشف کردن گربه ها یه میوی خاص با فرکانس 520 تا 780 هرتز دارن. دقیقاً هماهنگ با فرکانس گریه نوزاد انسان که مغز ما رو به واکنش فوری وامی داره. تحقیق دانشگاه ساسکس ثابت کرد این صدا 40% سریعتر از سایر صداها توجه انسان رو جلب میکنه. گربه ها میتونن پر کردن رو بین 26 تا 150 هرتز تنظیم کنن. برای التیام درد مثل وقتی مریض هستن. برای درخواست غذا این فرکانس ترشح دوپامین در مغز شما رو تحریک میکنه. آزمایش‌ها نشون دادن وقتی گربه‌ها چشماشون رو آروم پلک میزنن یا میبندن و نگاهشون رو به شما میدوزن، 78% انسان‌ها فوراً به سمتشون میرن. این حرکت ترکیبی از نگاه بچگانه و پلک زدن آهسته است که غریزه مراقبت رو تحریک میکنه. گربه‌ها میتونن الگوی زمانی گرسنگی شما رو یاد بگیرن. اگه هر روز ساعت 5 عصر بهشون غذا دادین، از 4:30 شروع میکنن به میوهای پشت سر هم و مالیدن خودشون به پاهاتون. تحقیق دانشگاه جورجیا ثابت کرد گربه‌های خونگی 93% موفقیت در تغییر رفتار صاحبشون برای غذا دادن زودتر دارن. در یه آزمایش گربه‌ها یاد گرفتن وقتی صدای باز کردن قوطی غذا رو میشنون فوراً میوی درخواستیشون رو تغییر میدن. این یعنی اونها مثل یه مذاکره کننده حرفه‌ای تاکتیک‌هاشون رو تنظیم میکنن. پس دفعه بعد که گربتون رو دیدین سرش رو کج کرده، داره از تکنیک معصومیت ساختگی استفاده میکنه. اگه دمش رو آروم تکون میده، داره میزان مقاومت شما رو میسنجه. اگه پشتش رو به شما میکنه ولی سرش رو برمیگردونه، این یه تله عاطفی برای جلب توجهه. اینها حقه های تکاملی هستند که گربه ها طی هزاران سال زندگی با انسان یاد گرفتن. پس اگه گربتون همزمان با میو کردن پلک میزنه، بدونین داره بهتون دروغ مصلحتی میگه. این تکنیک رو از والدین گربه های وحشی به ارث بردن. جالب اینه که این میوها رو معمولاً برای گربه های دیگه استفاده نمی کنن، فقط برای ارتباط با آدما. گربه ها صداهای شما رو مثل یه اثر انگشت صوتی تشخیص میدن. سیستم تشخیص صدای پیشرفته دارن. گربه ها میتونن صدای شما رو از بین صدها صدای دیگه در محیط تشخیص بدن. تحقیقات دانشگاه توکیو نشون داد گربه ها در تشخیص صدای صاحبشون تا 85% دقت دارن. این قابلیت حتی وقتی صدا فقط 0.2 ثانیه پخش بشه هم کار میکنه. گربه ها وقتی صدای صاحبشون رو میشنون، مردمک چشمشون گشاد میشه. نشونه توجه شدیدشونه. گوشها 180 درجه میچرخه برای دریافت دقیق تر صدا. ضربان قلب 15% افزایش پیدا میکنه. گربه ها میتونن صداهای شما رو تا 10 سال به خاطر بسپرن. آزمایشی در دانشگاه بریستول ثابت کرد گربه ها حتی بعد از 5 سال جدایی صدای صاحب قبلیشون رو تشخیص میدن. گربه ها به تون صدا حساسن. اگه با زیر و بم بالا باهاشون صحبت کنین، مثل لحن بچگانه، بیشتر توجه میکنن. صدای کوتاه و تکهجایی رو بهتر میفهمن. گربه ها میتونن صدای شما رو از فاصله 1.5 کیلومتری تشخیص بدن. این به خاطر حساسیت فوق‌العاده گوشاشونه و توانایی فیلتر کردن نویزهای محیطیه. ولی یه سوال خیلی مهم اینه که چرا وقتی صداشون میکنید بی تفاوت هستن؟ چون این یه تکنیک هوشمندانه است. گربه ها اول مطمئن میشن واقعا شمایی. موقعیت شما رو بررسی میکنن. تصمیم میگیرن که آیا الان ارزش بلند شدن رو داره یا نه. گربه ها از یه جای خواب خوب به این راحتی ها نمیگذرن. گربه ها صدای موبایل شما رو هم تشخیص میدن. اگه مدام با یه نفر تلفنی صحبت کنین، گربتون اون صدا رو هم به خاطر میسپره. پس دفعه بعد که گربتون به نظر بی‌اعتنا میاد،
بدون اینکه صداتون رو شنیده و وقتی خودش بخواد میاد سراغتون. گربه ها مثل دستگاه MRI زنده بیماری ها رو تشخیص میدن. هم سگ ها و هم گربه ها با تشخیص بیماری ها جان خیلی ها رو نجات دادن. بعضی بیماری ها باعث تغییرات شیمیایی در بدن ما میشن که بوی خاصی داره و حیوونا میتونن تشخیص بدن. گربه ها میتونن تغییرات شیمیایی بدن شما رو با دقت 91.3% تشخیص بدن. تحقیقات نشون داده گربه ها قادرن قند خون پایین رو از روی عرق تشخیص بدن. حمله سر رو 10-15 دقیقه قبل از وقوع حس کنن. تومورها رو با بو کشیدن محل دقیقشون شناسایی کنن. 75% گربه ها وقتی صاحبشون تب داره روی پیشانی میشینن برای کاهش دما. فرکانس 26 تا 140 هرتز صدای پر کردن گربه ها میتونه استخوان ها رو ترمیم کنه، فشار خون رو کاهش بده، درد رو تسکین بده. حتما شنیدین که گربه‌ای به نام اسکار در خونه سالمندان 25 بیمار رو قبل از مرگشون بغل میکرد. رو تخت اونها میخوابید. مطالعه دانشگاه کرنل ثابت کرد که گربه ها میتونن بوی اختلالات متابولیک رو تشخیص بدن. گربه ها یه سیستم هشدار دیابت دارن. وقتی بینی شما رو لیس میزنن یعنی قند خونتون افت کرده. وقتی با میوهاشون به شما هشدار میدن یعنی کتون در نفس شما وجود داره، قندتون رفته بالا. اونا رفتارهای عجیب دیگه هم دارن. بو کشیدن طولانی یه نقطه خاص از بدن شما یعنی اونجا یه مشکلی هست. وقتی درد عضلانی دارید دور پاهاتون میچرخن و یا خودشونو به محل آسیب دیده بدنتون میمالن. توی آزمایش گربه ها 88% مواقع موفق شدن بین بیماران سرطانی و سالم فقط با بو کشیدن نمونه های تنفسی تفاوت قائل بشن. چرا اینقدر دقیقا؟ ژن V1R در بینی گربه ها که 100 برابر حساستر از انسان هاست. پس اگه گربتون ناگهان وسواسگونه به نقطه ای از بدنتون توجه کرد، صبح تا شب تو تخت خواب کنارتون موند، با نگرانی بهتون خیره شد، حتما بهش اعتماد کنین، شاید داره بهتون هشدار میده. گربه های سیاه 30% حساسترن به تغییرات سلامتی. این به خاطر ژن‌های خاص در نژادشونه. ساعت بیولوژیک فوق‌العاده دقیق. گربه ها میتونن تغییرات 15 دقیقه‌ای در برنامه روزانه شما رو تشخیص بدن. تحقیقات دانشگاه نورثوسترن نشون میده ریتم شبانه روزی گربه ها 400 برابر دقیق تر از انسان هاست. میتونن صدای ماشین شما رو از 300 متری تشخیص بدن. پاهای حساسشون ارتعاشات قدمهای شما رو از 2 طبقه پایین تر حس میکنن. میتونن تغییرات میدان مغناطیسی رو هنگام نزدیک شدن شما تشخیص بدن. 20 دقیقه قبل از رسیدن شما به پنجره میرن، شروع به تمیز کردن خودشون میکنن، در مسیر ورود شما میشینن. گربه هایی که در آپارتمان های مرتفع زندگی میکنن 92% مواقع دقیقاً 5-7 دقیقه قبل از رسیدن صاحبشون به در آپارتمان بیدار میشن. میتونن 5 برنامه مختلف در روزهای هفته رو به خاطر بسپرن. حتی تغییرات فصلی در ساعت بازگشت شما رو محاسبه میکنن. چطور اینقدر دقیقاً؟ سلول های زمانسنج در مغز گربه ها 10 برابر فعالتر از انسان هاست. حس بویایی قوی باعث میشه تغییرات بوی محیط هنگام نزدیک شدن شما رو تشخیص بدن. اگه ساعت کاری شما تغییر کنه، گربتون تا 3 روز بعد رفتارش رو تنظیم میکنه. وقتی مسافرت میرین تا 48 ساعت تو محل همیشگی در انتظارتون میمونن. پس اگه گربتون رو تو حالت آماده باش دیدین، روی میز کنار در نشسته، دمش رو آروم تکون میده، گوشاش به سمت در چرخیده، بدونین که پیشبینی دقیقی از زمان رسیدن شما انجام داده. گربه ها مثل یه هوش مصنوعی زنده مکالمات شما رو تحلیل میکنن. گربه ها میتونن تا 35 کلمه متمایز رو تشخیص بدن. تحقیق دانشگاه توکیو اینو نشون داده. اسم خودشون رو 90% مواقع از بین کلمات مشابه تشخیص میدن. میتونن تفاوت بین درخواست و دستور رو درک کنن. وقتی مستقیما باهاشون صحبت میکنید، ضربان قلبشون 20% افزایش پیدا میکنه.
مردمک چشماشون گشاد میشه، موهای دم به آرومی تکون میخوره. پلک زدن آهسته، معادل دوست دارم در زبان گربه هاست. اگه همین کار رو بهشون برگردونین 87% مواقع پاسخ میدن. چرخوندن گوشا یعنی دارن روی مکالمات شما تمرکز میکنن. گربه ها لهجه های مختلف رو هم تشخیص میدن. اگه با لهجه غیر معمول باهاشون صحبت کنین سرشون رو کج میکنن که نشونه کنجکاویه. میتونن ترتیب 5 دستور متوالی رو به خاطر بسپرن. تون صدای شما رو تا 10 سال بعد هم تشخیص میدن. چرا بعضی وقتا بی‌اعتنان؟ این یه استراتژی هوشمندانه است. اول مطمئن میشن حرفها واقعا خطاب به اونهاست. ارزش پاسخ دادن رو میسنجن. اگه موضوع به غذا یا بازی ربط داشته باشه 73% بیشتر احتمال داره پاسخ بدن. پس دفعه بعد که گربتون رو صدا زدین و اون فقط گوشش تکون خورد، بدونین که همه حرفاتون رو شنیده، معنیشون رو فهمیده و عمدن انتخاب کرده که الان پاسخ نده. گربه های سرنگ تا 40% بیشتر به صدا زدن پاسخ میدن. این به خاطر ترکیب ژنتیکی خاصشونه. گربه ها مثل دستگاه دروغسنج زنده ترس شما رو بو میکشن. گربه ها میتونن تغییرات هورمونی شما رو در کمتر از نیم ثانیه تشخیص بدن. تحقیقات دانشگاه میامی نشون داده که گربه ها تا 91% مواقع میتونن افراد ترسیده رو از افراد آروم تشخیص بدن. وقتی شما میترسید موهای پشت گربه سیخ میشن. حالت آماده باش. چشم ها مثل بشقاب گشاد میشن. دم به حالت عصبی حرکت میکنه. گربه ها از 3 روش برای شناسایی ترس استفاده میکنن. بو کشیدن تغییرات شیمیایی پوست شما، تشخیص گشاد شدن مردمک چشم تا 3 متر فاصله، حس کردن لرزش ماهیچه ها از فاصله نزدیک. گربه هایی که با ترسوها زندگی میکنن 78% بیشتر حالت تهاجمی پیدا میکنن. 3 برابر بیشتر وسایل رو خراب میکنن. 50% کمتر به صدا زدن پاسخ میدن. در دانشگاه کمبریج ثابت شد اگه شما از عنکبوت بترسید گربتون 42% بیشتر به سمت اون نقطه میره. این یعنی داره منبع ترس شما رو بررسی میکنه. چرا اینقدر به ترس شما حساسن؟ غریزه شکارچی. ترس برابر هست با ضعف و ضعف برابر هست با فرصت برای تسلط. اجدادشون برای تشخیص طعمه های آسیب پذیر این توانایی رو پرورش دادن. پس اگه گربتون ناگهان موهای پشتش سیخ شد، چشماش به شما خیره شد، آروم بهتون نزدیک شد، بدونین داره میزان ترس شما رو اندازه گیری میکنه. گربه های نر تا 60% بیشتر به ترس شما واکنش نشون میدن تا گربه های ماده. گربه ها مثل یه سیستم هشدار زود هنگام عمل میکنن. گربه ها میتونن تنها در نیم ثانیه تشخیص بدن که قراره برن دامپزشکی. چطور؟ از صدای شما، آماده کردن ساک یا جعبه حمل و غیره. 87% گربه ها در کمتر از 10 ثانیه پس از تشخیص یکی از این کارا رو میکنن. فرار به زیر مبل، پنهان شدن در لباسهای شسته نشده، حالت موش مردگی، بی حرکت میشن و نفس میزنن. گربه ها هیچ وقت فراموش نمی کنن که ساک حمل برابر هست با جهنم، حتی اگه فقط یه بار اونجا قفل شده باشن. بوی الکل که برابر هست با واکسن که از فاصله 3 متری میفهمن. خودشون رو لای پرده یا پشت کمد پنهون میکنن. وقتی میخواین بردارینشون خودشون رو جمع میکنن و پنجه هاشون رو میزنن بیرون. حالت جیغ مرگ دارن. یه جیغ میکشن که فکر میکنین دارین اذیتش میکنین. یه آمار وحشتناک هم بگیم. 92% گربه ها میتونن 24 ساعت قبل از مراجعه به دامپزشکی اضطرابشون رو نشون بدن. 75% اونها از صبح روز موعد غذا نمیخورن، حتی اگه گشنه باشن. چطور اینقدر هوشیارن؟ اجداد گربه ها برای فرار از شکارچیا این مهارت رو پرورش دادن. پس اگه گربتون یهویی غیب شد، چشماش مثل 2 تا بشقاب شد،
کاملا بی حرکت میخوابه، انگار مرده، بدون اینکه همه چی رو فهمیده و داره خودشو برای جنگ جهانی سوم آماده میکنه. گربه‌های سیاه تا 40% سریعتر فرار میکنن چون احتمال استتار بهتری دارن. گربه‌ها اسمشون رو میشناسن اما خودشون رو به نفهمی میزنن. مغز گربه‌ها اسمها رو مثل یک کد ویژه پردازش میکنه. تحقیقات دانشگاه توکیو ثابت کرده که گربه‌ها میتونن بین 5 تا 10 اسم مختلف از جمله اسم خودشون تمایز قائل بشن. وقتی اسمشون صدا زده میشه، گوش‌ها میچرخن، یعنی حالت رادار فعال. دم به آرامی تکون میخوره، نشونه توجهشونه، اما فقط 10% مواقع پاسخ میدن. گربه‌ها یاد گرفتن که اگه بلافاصله به اسمشون واکنش نشون ندن، شما بیشتر تکرار میکنید و در نتیجه بیشتر بهشون توجه میکنید. اگه اسمشون با تون هیجان انگیز صدا زده بشه، مثلا با صدای بچگونه، 50% بیشتر احتمال داره پاسخ بدن. اسم برابر هست با مفهوم چیزی برام میخوای؟ گربه‌ها اسمشون رو با موقعیت‌های خاص مرتبط میکنن. ممکنه غذا بیاد، شاید بازی کنن، شاید بخوان بغلش کنن. اما اگه اسمشون بدون هیچ عمل بعدی تکرار بشه، به مرور بی‌اعتبار میشه. چرا وقتی بعضی وقتا که صداشون میکنیم اصلا نمیان؟ حوصله ندارن. گربه‌ها به طور متوسط فقط 15% مواقع حوصله پاسخ دادن دارن. اسمشون رو با چیزای بد مرتبط کردن. مثلا قبلا صداش زدین برای حموم کردنشون. دارن شما رو تست میکنن که ببینن چقدر مصر هستید. پس اگه گربتون گوشش تکون خورد ولی نیومد، چشماشو نیمه باز کرد و بازم نیومد، اسمشو شنید و راهشو کج کرد و رفت طرف دیگه بدون اینکه همه چی رو فهمیده ولی خودشو به نفهمی زده. گربه‌های نارنجی تا 30% بیشتر به اسمشون پاسخ میدن، احتمالاً چون اجتماعی ترن. گربه‌ها مثل نگهبانان نامرئی از فرزند شما محافظت میکنن. گربه‌ها میتونن ضعف جسمانی نوزاد رو از سمتری تشخیص بدن. موقع تنفس نامنظم نوزاد، گربه کنار گهواره میشینه. موقع گریه ضعیف نوزاد، گربه با پنجه‌های نرم به صورت بچه دست میزنه. وقتی نوزاد تب داره، روی پیشانی نوزاد دراز میکشه برای کمک به کاهش تبش. 78% گربه‌ها وقتی صاحبشون باردار میشه بیشتر به شکم میچسبن. شبها کنار زن باردار میخوابن. بعد از تولد نوزاد، مونیتورینگ 24 ساعته، گربه‌ها هر 20 دقیقه به نوزاد سر میزنن. اگه بچه حالت غیرعادی داشته باشه، گربه با میوهای هشدار دهنده صاحبش رو بیدار میکنه. تحقیقات دانشگاه کرنل ثابت کرده گربه ها قبل از وقوع تشنج در نوزادان عصبی میشن. بوی عفونت گوش رو از فاصله 1 متری تشخیص میدن. چرا این کارو میکنن؟ غریزه مادری. حتی گربه های نر هم این رفتارها رو نشون میدن. اجداد گربه ها برای محافظت از بچه هاشون این مهارت رو پرورش دادن. اگه یه عروسک رو مثل نوزاد تکون بدین، گربه های معمولی بی تفاوت میمونن. اما گربه های با تجربه بچه داری فوراً میان کنار عروسک و حالت نگهبانی میگیرن. پس اگه گربتون تو راهروی اتاق بچه پرسه میزنه، موقع گریه بچه سریع میاد خبر کنه، تو ساکت ترین ساعات شب کنار گهواره میخوابه، بدون این داره مأموریت محرمانه محافظت رو انجام میده. این غریزه خالص نتیجه هزاران سال همزیستی با انسان هاست. گربه سرنگ تا 40% بیشتر از بچه ها مراقبت میکنن. آیا گربه ها ارواح رو میبینن؟ راز پشت نگاه های خیره مرموزشون چیه؟ گربه ها با اون چشمان درخشان و نگاه های ناگهانی به فضای خالی همیشه این سوال رو ایجاد کردن: آیا اونها چیزی رو میبینن که ما نمیتونیم ببینیم؟ گربه ها میتونن امواج فراسوت و تغییرات میدان الکتریکی رو حس کنن که برای انسان نامرئیه. تحقیقات نشون میده اونها ممکنه تغییرات انرژی در محیط رو تشخیص بدن. بعضی وقتا رفتارهای عجیب دارن، نگاه کردن به نقطه خالی و دنبال کردن چیزی نامرئی با چشماشون.
یهویی بی دلیل از جایی فرار میکنن یا موهاشون بدون دلیل سیخ میشه. در فرهنگ‌های باستانی مثل مصر گربه‌ها نگهبانان دنیای ارواح محسوب می‌شدند. خیلی‌ها معتقدن گربه‌ها میتونن وجودهای ماورایی رو حس یا حتی دور کنن. نظر علم چیه؟ علم هنوز ثابت نکرده که گربه‌ها واقعاً ارواح رو می‌بینن یا نه، اما تایید میکنه که حس‌های فوق‌العاده اونها، بینایی، شنوایی و بویاییشون ممکنه چیزایی رو ثبت کنن که ما نمیتونیم. حالا که این همه از هوش خارق العاده گربه ها فهمیدیم، وقتشه که مسئولیتمون رو در قبال این همراهان پشمالو جدی بگیریم. این موجودات حساس هرچند مستقل هستند اما سزاوار بهترین رفتار از سوی ما انسان ها هستند. میتونیم دوستیمون با گربه ها رو ارتقا بدیم، زبان بدنشون رو یاد بگیریم. وقتی دمش رو آروم تکون میده یعنی دوست داره تنها بمونه. وقتی آهسته پرک میزنه یا آهسته چشماشو میبنده معادل دوست دارم در زبان گربه هاست. حریم شخصی اونها رو محترم بشمریم. گربه ها موجوداتی اصالتاً مستقل هستند. اگه دوست ندارن بغل بشن بهشون احترام بذاریم. وقتی به گوشه‌ای پناه میبرن یعنی نیاز به استراحت بدون مزاحمت دارن. مواردی که گفته شدن در مورد گربه‌های خانگی هستند. گربه‌های خیابونی رابطه صمیمانه و عاطفی با انسان‌ها میشه گفت ندارن. اونا فقط برای غذا یا نوازش شدن به آدما نزدیک میشن. گربه‌های خونگی ما هم ممکنه گاهی بی‌اعتنا به نظر برسن اما همیشه محبت ما رو به خاطر میسپرن. در پایان بد نیست کمی با جایگاه گربه در اعصار باستان از خدایان مصر تا اروپای قرون وسطا آشنا بشیم. گربه ها در مصر مقدس شمرده می شدن. کشتن یک گربه مجازات مرگ داشت. باستت، ایزدبانوی گربسان، نماد محبت، باروری و محافظت بود. هزاران مومیایی گربه در معابد بوباستیس کشف شده. مصریان باور داشتند که گربه ها پیوندی بین دنیای زندگان و مردگان دارند. رومیان گربه ها رو برای شکار موش به اروپا بردند. در اساطیر یونان گربه ها با آرتمیس الهه شکار مرتبط بوده. فیلسوفایی مثل ارسطو رفتار گربه ها رو مطالعه می کردند. در شرق باستان گربه ها نماد خوشیمنی و حکمت بودند. در چین باستان گربه ها نماد خوشبختی بودند. مجسمه های گربه های موجدار برای دفع ارواح شیطانی استفاده می شد. در ژاپن گربه های مانکینکو رو نشونه خوششانسی می دونستند. در اروپای قرون وسطا گربه ها به ویژه گربه های سیاه نشانه شیطان پنداشته می شدند. کشتن گربه ها به بهانه مبارزه با جادو باعث گسترش طاعون شد چون موش ها زیاد شدند. در همین دوره دریانوردان گربه ها رو برای شکار موش های کشتی همراهشون می بردن. در دین اسلام هم محبت به گربه ها سفارش شده. در باورهای زرتشتی کشتن گربه گناهی بزرگ محسوب می شد و مجازات داشت. در شاهنامه فردوسی گربه نماد هوشمندی و چالاکیه. در متون پهلوی از گربه به عنوان حیوانی پاک یاد شده که نباید آزار ببینه. در دوره صفویه گربه ها در کاروانسراها و بازارها برای شکار موش نگهداری می شدن. بعضی مورخان میگن ایرانیان باستان گربه ها رو از مصر به ایران آوردن، اما شواهد باستان شناسی نشون میده گربه‌سانان از هزاران سال پیش در فلات ایران حضور داشتند. گربه در ایران باستان هم حیوانی مقدس بود، هم دوست داشتنی. امروزه هم با وجود تغییرات فرهنگی گربه ها جایگاه ویژه‌ای در خونه‌های ایرانی دارند، گواهی بر پیوند دیرینه انسان و گربه در این سرزمین. به هر حال گربه ها در تاریخ چهره‌ای دوگانه داشتند، از خدایان محافظ تا قربانیان خرافات. امروزه میدونیم که این موجودات نه مقدسن نه شیطانی، بلکه همراهانی هوشمندن که هزاران سال در کنار انسان زندگی کردند. گربه ها موجوداتی احساساتی هستند که وفاداریشون رو به شیوه خودشون
نشون میدن. اگه به حریم نیازها و زبان خاص اونها احترام بذاریم، دوستانی برای تمام عمر خواهیم داشت که نه فقط خونه بلکه قلبمون رو هم گرم میکنن. مواظب خودتون و گربتون باشین. بدرود.